سلام دوستان عزیز کانال دازور ترنینگ. دازور علی هستم عزیزان. در این پارت ویژه بسیار مبحث مهمی داریم که امیدواریم این مبحث در حضور شما و در رؤیت شما باعث ترقی بسیار بسیار مهمی بشه در راز کلیدهای نهفته اسرار باستان در سازه‌های مختلف. بحث امروز ما ردیابی و نقطه زنی در خانه‌های باستانی و شرایط خاص آنها. خانه‌های باستانی بالاخره خانه‌هایی هستن که از قدیم ساخته شدن و هیچ اثری ازشون نیست، یا شاید هم اثراتی از خود در و دیوار و پی و مصالحشون باشه، که در چنین مکانهایی ما باید چطوری وارد عمل بشیم و این خانه‌های قدیمی و شهرهایی که روی شهر دیگه ساخته شده ما بتونیم مثلا تکنیک‌های اینا رو برای شما دوستان عرض کنیم. مثلا یه شهری مثل رامهرمز خوزستان عملا روی یک شهر دیگه بنا شده. شهر رامهرمز روی یک ساختار باستانی طراحی شده که بسیار بسیار خانه‌های باستانی قدیمی زیادی در زیر این شهر اصلی قرار دارن و این شهر دقیق بخوای حساب کنی شاید 80% از این شهر روی خود منطقه باستانی قدیم هستش که این شهر اومده و کل سازه ها را گرفته. حالا خیلی از ساختمون ها در زیر شهر واقعی مثلا در ایران زیاد داریم، ولی در رامهرمز این شهر قشنگ به چشم میخوره و راحت میشه این شهر رو دید که در زیر هر خونه‌ای، در زیر هر ساختمانی یه شهر، یه خونه‌ای، یه ساختمانی، یه سالن دیگه در زیر این مناطق هستش. دوستان ما باید جدا جدا تکنیک های این مناطق به شما عرض کنیم که شما در پی این کار دقیق بدونید چی کار دارید میکنید. دوستان عزیز در ادامه با ما باشید. عزیزان من، در درون این خانه های باستانی چندین مورد هست که به شدت شما دوستان باید دقت کنید که خانه های باستانی قدیم چه دارای سازه های جدید و اینکه شاید زیر لایه از ساختمان های جدید چطور اینا را بتونید بررسی کنید. در درون این خانه ها وجود چاه های مخفی هستش، عرض کنم خدمتتون. دو، وجود تونل های تو در تو هستش که مجزا یک به یک اینا را بررسی و توضیح خواهیم داد. سه، جاسازهای دیواری دارن، اینا رو مد نظر قرار بدید. 4، جاسازهای سقفی دارن. 5، جاسازهای پله‌ای دارن که اینا باید خدمتتون قشنگ توضیح بدم. 6، جاسازهای در محیط‌های اطراف دارن و 7 هم در زیر پی ساختمان‌های مدفون و در زیر خاک. دوستان عزیز در چنین مواردی که با 7-8 نوع سیستم کاری مواجه هستید شما باید خیلی دقت کنید که بتونید اشیا را دقیق و با حوصله و با دقت بزنید. خب من خودم به چشم خودم دیدم، دستگاه زدم توی یکی از شهرها، دقیقا ساختمان جدید نوساز، شاید ساختمان 80-90 سال ساخته شده باشه ولی دقیقا سوار ساختمان قبلی بود و با دقت فراوان که ما اینا رو اسکن کردیم شما وقتی میزنید، وقتی ما صحبت وجود چاهای مخفی ها میکنیم ممکنه در این اتاقهای باستانی در هر گوشه، در وسط، در کناره ها هر جایی یه چاه مخفی باشه که اینجا شما باید خیلی دقت کنید چون اکثرا یهو ریزش میکنن و آدم چند متری به پرت میشه پایین و خیلی هم خطرناکن ساختمون های قدیمی چون فرمول های بسیار بسیار ویژه درونشون کار میشده. پس مواظب چاه ها باشید. 2، وجود تونل های تو در تو. ما دقیقا یه جایی زدیم وقتی به عمق 5 متر درون این خونه رفتیم پایین وارد یک تونل های پیچ در پیچی شدیم که این تونل ها نمیشد به صورت سر پا راه رفت، باید هم خمیده تو این تونل ها میشد راه رفت و کلی هم طول عرض این تونل ها بود که اشیای هم درون این تونل ها، درون این چاه های مخفی جایگذاری میکنن. پس اول ما در مورد چاه ها بعد در مورد تونل ها صحبت میکنیم.
ببین دوست من، ما اگر قرار باشه این محدوده رو ما یک فضای باستان زیر قرار بدیم که در زیر یک ساختمان قدیمی و در زیر هستش، وقتی شما بیرون از این محدوده میزنید و جایی چیز کردین، اینجا درصد خطرات در محیط های بسته اینطوری خیلی بالاست. ریزش دیوار داریم، ریزش خود حین کار داریم که به پایین سقوط کنیم، چون تله های بسیار زیادی توشون کار میذاشتن و باید خیلی دقت کنی، علل خصوص یک به خاطر چاهای باستان، دو به خاطر تونل های تو در تو که اصلا این تونل ها باعث تغییر آدم گم میشه توشون. 5-6 تونل در هم معلوم نیست به کجاها ختم میشن. در چنین جاهایی دوستان خواهشی که ازتون دارم، با حوصله، با دقت و با امکانات ویژه با دازینگ کار کنید. حتی حفاری هم که میخواین در چنین مکانهای ساختمانهای قدیمی بزنید، باید محکم بندی دیواره های اطراف، تناب بندی، حتی افرادی که حین کارن دارن کار میکنن باید مهار باشن، باید اینا را کمرشون و جایشون بس که اگر سقوط لحظی هم افتاد این تنابه بتونه وزن اینا را مهار کنه و اینا را از افتادن درون اون تونل ها یا درون اون چاه ها نجات بده. پس به صورت آماتور وارد کار ساختمان های باستانی و ساختمان هایی که خیلی عمر ازشون گذشته و آثاری ازشون هست در بیرون، شاید دیواراشون سالم باشه، شاید یه بخشی، شاید مثلا هیچی نداشت باشن، ولی زیر این ساختمون شما دارید زندگی میکنید یک شهری هست. اینجا دقت میطلبه، یک درون چاه سقوط نکنید، دو درون تونل ها. با زدن دستگاه دازینگ شما به راحتی رد چاه را میتونید بگیرید کجا هستش و همچنین رد تونل ها که بسیار بسیار راحت است، چون تونل ها به صورت طولی هستن. دستگاه دازینگ هم به صورت طولی ابعاد این حفره رو به شما نشون میده که تا کجاها میره و تا کجاهای ساختمان هستش و شما با توجه به راه رفتن آروم با تک آنتن شما میتونید تونل های درون این ساختمون هایی که در کف هستن کشفشون کنید، بعد اقدام به خاک برداری و درآوردن اشیاء باستانی دوستان عزیزم بکنید. میریم دنبال بحث دیگه که جاسازهای درون دیوار هستش. بعضی مواقع در درون تاقچه ها، در درون خود دیوار، حالا چه دیوار در بالا چه دیوار در پایین، اینا را اشیاء دفن میکردن که بازم با توجه به دستگاه زدن دازینگ و با توجه به سرعتی که دازینگ دیوار یا یه تاقچه رو به شما نشون میده، حالا یا در کف یا در دیواره و شما اونجا عمق گیری میکنین، دیگه زیاد که نیست 30 متر 40 متر بالا سرتون باشه، شما میتونید همون رو در روتون که دستگاه قفل اول به شما داد، قفل سینه پای کار به شما داد، یه عمق گیری میکنید چنانچه عمق 0 باشه، یعنی اینکه شما باید از همین کف شروع کنید برید به بالا که اینم در همین محدوده ای که مثلا 2 تا آنتن به این صورت اومدن قفل کردن، شما میدونید در دیگه اشیاء باستان در همین خطی هستن که روبروی شما، حالا این دیوار 2 متر باشه یا که شما اقدام به تخلیه دیواره ها هم میکنید. پس الان موضوع ها یکی یکی داره جواب داده میشه. میریم سراغ جاساز سقف. بعضی از این خانه ها مسقف هستن و روشون سقف بسیار یا به صورت نیم دایره هلالی شکل زده شده که حجم فشار بالا رو تحمل کنه، یا یه تیکه است. جاساز درون سقف شما از بالا که بزنید راحت تر پیدا میکنید، چون شما دقیقا روی سازه هستید و ابعادم به شما میده که در آوردن ابعادم که مثل اینکه شما در یک زمینی دارید کار میکنید، همون تکنیکایی که در زمین کشاورزی انجام میدید همون هم در اشیایی که درون سقف سازهای قدیمی هستن اینم انجام میدید. خب یه مبحث هم باید اینجا اشاره کنیم، جاسازهای پله‌ای. منظور پله دو نوع پله داریم. یکی این که در ورودی ساختمان‌های باستان، ساختمان‌های قدیمی، الان ما به اصطلاح میگیم قدیمی که در هر شهری هستن، به خاطر اینکه دزدی، راهزنی، کسی تا میمد وارد حوزه ساختمان میشده، جنسا در پله ورودی، فرض کن اینجا پله بوده، جنسا در پله میذاشتن و بعد وارد ساختمون میشدن. هر غارتگر یا هر دزد یا هر راهزن یا هر لشکرکشی هم که میشده، کمتر کسی توجه به پله
ورودی ساختمان میکرده که شما در اولین کاری که مواجه میشه همیشه باید حیات و پله ورودی ها بزنید. بعضی موقع پله های مخفی داره. خود ساختمون 2 تا 3 تا 4 تا پله مخفی در زیر دقیقاً پله ورودی هستش که اشیا در زیر این پله هستن که اونا را پوشوندن، که دوباره با توجه به قدرت دازی و با توجه به سرعت دازی شما میتونید اونجا ابعاد محاسبه کنید و با دقت بسیار بسیار زیاد اینا را هم در بیارید و بدون هیچ گونه دردسری. به چه دلیل ما میگیم در درون ساختمان‌های باستانی راحت‌تر میشه کار کرد؟ به این دلیل که محیط زیاد گسترده‌ای نیستن که شما بخواید انرژی زیادی صرف کنید. محیط تقریبا بسته بهش میگن و یک نقطه حساب میشه در عالم دازی میزنی. در عالم سیستم دازی این یک نقطه حساب میشه که شما نقطه رو دقیق میزنید. خب دوستان عزیز، میریم جاساز در محیط‌های اطراف. ببین دوستان، این خود محدوده که الان ما وایسادیم و سازه باستانی هم هستش که کلاً با دیوارهای بسیار عریض و طویلی کار شده. شما باید علاوه بر این که خود این ساختمان رو در سطح، در کف و در میانه دارید میزنید، نگاه بسیار مهمی هم به حیات اطراف، نقاط اطراف هم داشته باشید که چیزی از تیررس خود دازینگ رد نشه. شما از خود خونه در میاید از مسافت خونه و یک دستگاه 360 درجه دور محیط اطراف این خونه که حیات خونه حساب میشه یا پاگرد این خونه حساب میشه اینجا رو هم میزنید، چون ممکنه بیشترین اشیاء باستانی درون حوزه دایره شکل این محیط باستانی قدیم وجود داشته باشه. این تکنیک هم حتما فراموش نکنید، از خود ساز فاصله میگیرید. و موضوع بسیار مهم بعدی هم در زیر پی ساختمان. ببین دوست من اگر اینجا اشاره کنم که اینجا ببین ما میریم اینجا، اشاره من اینجاست که دوست عزیزم بگیریم، فرض کن این پی ساختمون هستش، این پی ساختمونه، درست؟ بعضی موقع این ساختمون اشیا را در زیر پی ساختمون دفن میکنه. این پی ساختمون هستش و اشیا را در زیر پی، نه اینکه بری اون ورتر، دقیقاً در زیر پی. حالا یا 2 تا سنگ، 3 تا سنگ، 4 تا سنگ از پی در میوردن، جنس کارگزاری میکردن و خیلی آروم میپوشوندن. این تکنیک هم بسیار راحته چون نقطه زنی هست. شما همینجا که بزنید عمقش هم عمق گیری هم میکنید و در کف پی ساختمون راحت میتونید اشیایی که در پی هستن اینا را در بیارید. همیشه بین 2 3 4 3 سنگ یا 2 3 قسم، حالا بستگی به نوع اشیاء در چند جهت این دیوارهای باستان این نوع اشیا را قایم میکردن. شما دیگه اینجا تیزی ذهنی شما را میطلبه و اول آخر، اول قدرت دازینگ، دوم قدرت دازینگ، سوم تیزی ذهن شما را میطلبه که شما چطور بتونید بر این محیط‌های باستانی و ساختمان‌های قدیمی که من اشاره کردم به رام هرمز خوزستان، واقعا رام هرمز یک شهر نیست بلکه چند شهره. اینو با قدرت میتونم بگن که چند شهر نهفته در همه، چند لایه شهری هستش رام هرمز که باعث مباهات دنیایی از تمدن و باستان اونجا خوابیده. ساختمان هایی که در اعماق وجود دارن که حزم و تصور ساختشون برای هر بیننده‌ای سخته. با چه تکنیکایی اینا رو ساختن، چطوری تونستن این ساختمونا رو در این عمق بسازن و چند هزار سال گذشته که الان این شهر اومده و روی این سازهای باستانی ها گرفته. پس دوستان، اکثر ساختمونا هم همیشه دیوار قوامی دارن. همیشه ببین این یه تیکه ساروج هستش که من با دستم دارم به شما نشون میدم. همیشه در ساخت دیوارها از ساروج استفاده میکردن برای اینکه نتونید راحت مثلا کسی دسترسی به اشیا پیدا کنه. الان اگه دقت کرده باشین در زیر، ببین همینجا در این ساختمان ببین در خود پیش دوباره ساروج در میاد، لایه های ساروج، یعنی کل این سنگ ها با ساروج به هم بافته شده. پس دوستان عزیز، تمام تکنیک ها را با دقت بررسی کنید. این نیست که شما راحت بخواید یک کاریا با نهایت بی‌دقتی یا چیزی انجام بدید. بازم دقت کنید، اینم یک تیکه ساروج، تمام این سازهای سنگی با ساروج قفل و بند شده. حالا شما فرض بکنید در پشت این سنگ، اصلا ما میگیم سکه درک گرون قیمت، آقا 100 تا سکه درک، 50 تا سکه ساسانی
حالا سلوکی، هخامنش، چی بگم، اشکانی، نقره، هر چیز اینجا یا طلا یا نقره باشه، مگه چه حجمی ها میگیره؟ یک سفالی به این عظمت میتونه حدودا 100 تا 50 تا سکه در اون خودش جا بده که یک ثروت بسیار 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 غیر قابل پیش بینی هستش. دوستان عزیز فقط یه چیزی هم که نباید فراموش کنیم این هستش که در مناطقی که میرید خیلی دقت کنیم. ما الان ببین اینجا مشخص یک ماری اینجا پوست اندازی کرده. این مار در جاهایی که میرید مواظب باشید، این مار اینجا پوست اندازی کرده. در محیط های باستانی خیلی دقت هم کنید که به حیوانات سمی مثل عقرب، مثل مارم برخورد نکنید که اینا رو هم میتونید با اسپری های خاص یا با همین مواد چیز ردشون کنید، با گاز چیز CO2 همین آتیش خاموش میکنن میتونید بزنید که این حیوانات وحشی هم رد بشن. این هم تکنیک هایی هست که باید اونجا دقت کنید و با دقت و گام به گام جلو برید که بتونید بر هر مانعی خلاصه پیروز بشید. فقط ابعاد سازه رو همیشه در نظر بگیرید. اگر ابعاد 20 در 20 شما میدون بش بدید، 30 در 30، 40 در 40 چیز بکنید، کاوش کنید. همیشه رو خود نقطه حساس نباشید، به کارتون میدون فراختر و بازتری بدید. دوستان در ادامه با ما باشید. همراهان کانال دازور ترنینگ، ببین دوستان اینجا همینطور که میبینید یک سازه بسیار بسیار بزرگ هستش. حالا چند طبقه ساختمون ما نمیدونیم، ولی یک سازه چندین هزار سال است. حالا در چه عمقی و در چه اعماقی و در چه ابعادی این اشیاء وجود دارن ما هیچ نمیدونیم. فقط میخوایم شما رو با این تکنیک آشنا کنیم که سازه ها رو با محیط های اطرافش رو چطوری در ذهنتون بگنجونید و چطوری مسلط بشید که بتونید شیء با ارزش از اطراف در بیارید. چه دیوارهای اطراف خود سازه، کلی چیزایی که من توضیح دادم بازم یک توضیح تکمیلی میدم که دوستان با دقت بیشتر بتونن کاراش رو انجام بدن. همین جایی که ما الان داریم میبینیم دنیایی از دیوارهای باستان که درخت کلن، ببین چقدر جلبک روی خود سنگ دیوار، سنگهای بیرونی نشسته. نشان از گذشت سالیان متمادی میده که در زیر این سازها چه خبره، که اینا تکنیک های ویژه خاص خودشون دارن که یکی یکی اینا را اوکی میکنیم و میدیم خدمتون. دوستان در ادامه یه مبحث یادم رفت بگم، در روز خدمت شما عرض کنم یه مبلغی در روز 22/8/404 22 آبان برا ما واریز شده. 22 آبان دوستان همرسانی کنید و اطلاع بدیم ببینید کدوم دوست بوده ما این مبلغ شالا یا بهش برگردیم یا کاریدار خدمتش باشیم. نه آدرسی داده، نه شماره‌ای، نه هیچی ما از ایشون نداریم. یکی روز 22/8 یه مبلغی برا ما واریز کرده، خواهش می‌کنیم مبلغ و ساعت برا ما بفرسته. یه دوست دیگه هم یه مبلغ دیگه 26/8 برا ما واریز کرده. ایشونی که 22/8 22 آبان و 26 آبان برای ما یه مبلغی زدن، خواهش میکنم از تمام دوستان کانال استعداد دارم همرسانی کنم ببینن ایشون این دوتا دوست عزیز دوست داشتنی ما و این افراد متمدن کی هستن که ما بتونیم از شرمندگیشون در بیایم. پس روز 26/8 26 آبان 26/8 و 22/8 دو تا مبلغ برای ما زدن. اینا را ساعتشون و مبلغشون رو اعلام کنن برای ما با پیام تلگرام، بسیار شلوغه، با پیام برای من بفرستن ببینم دوستان کیان که من در خدمت عزیزانم باشم. دوستان در ادامه با ما باشید. عزیزان همراه کانال دازور ترنینگ، در ادامه مبحث خانه های باستانی قدیم و سازه های باستانی و شهرهایی که در زیر دفنن، خانه هایی که در زیر دفنن و دنیایی جدایی از سازه های صد دارن، نکاتی هست که اینجا هرچند در طبیعت حضورا خدمتون گفتیم اینجا باید دقیق تر خدمتون عرض کنیم. ببین دوستان عزیز، همونطور که گفتیم در ادامه مبحثمون تو محیط، ما یه سازه داریم که این سازه رو اگر اینطوری ما ببینیم احتمال وجود یک چاهی
در این سازه هستش. حالا این چاه در این اتاق کجا هستش ما نمیدونیم. در گوشه هستش، احتمال هست در گوشه ها باشه، احتمال هست در وسط کار باشه، احتمال هست در مرکز باشه. بالاخره هر جایی میتونه این چاه قرار گرفته باشه. به همین دلیلی که میگم دوستان باید بسیار دقت کنند و خیلی حواسشون جمع باشه که اینا چون به مرور زمان محیط‌های رطوبت دیده و بسیار محیط‌های آسیب پذیری هستن، احتمالی ریزش یا هر آن چیزی هست که شما باید که هم نسبت به این دیوارهای حفاظتی ایجاد کنید، نسبت به این دیوارها یه تدابیری داشته باشید که برای محافظت خود و نیروهاتون نسبت به این دیوارها که ریزش میکنه اولا در امان باشید. بعد دوم مسئله خیلی مهمتر خود چاه هستش که احتمال سقوط درش هست، چون اینا روشون پوشونده شده و به هیچ عنوان دید نداری و باید با تناب مهار. گفتم تو ویدیو کسانی که میخوان در محیط‌های خانه‌های باستانی کار کنن باید حرفه‌ای باشن و بتونن با دقت هرچه تمامتر دقیق و با دقت کار کنن که نیفتن درون این چاه. چون این چاهای بسیار عمیق و خطرناکی هستن و درون هر کجای سازه ها میتونن باشن. خدمت دوستان عزیزم عرض کنم مبحث دیگه مبحثی هست که سازه هایی هست که درون این سازه ها که اینا رو من کامل دارم خدمت دوستان عرض کنم، تمام اینا رو من به چشم خودم دیدم. درون این سازه ها تونل هایی در عمق های مختلف هستش که به هر سوی این تونل ها کشیده میشن. یعنی شاید یک تونل های مارپیچ و به چه دلیلی حالا اینا را ساختن، این تونل ها هیچ قابل فهم نیست. یعنی یک دنیای پیچیده ای از تونل ها در زیر ساختار اولی هستش که همین تونل ها باز بسیار بسیار خطرناکن، چون هر آن احتمال هستش از زاویه مقابل اینا ریزش کنه و به درون تونل هایی که درون عمق هستن بیفتیم. پس باید دقت کنیم درون تونل ها عین چاه ها خطر، همون اندازه‌ای که چاه ها خطرناک هستن تونل های درون سازه های باستانی هم بسیار بسیار خطرناکن که شما باید با دازینگ بدون خوراک، حالا اگه جنس داشت که با خوراک لوکیشن به شما میده، اگه نداد شما بدون خوراک کلا این لوکیشن رو در میارید که با چه سازه‌ای در زیر طرف هستید. بعد اقدامات محافظتی میکنید، کمربند ایمنی میبندید طوری که به یه جای مهار باشید. چه در قضیه چاها، برای چاها و برای این مسائل حتما کمربند ایمنی، ببین دوست از من، کمربند ایمنی داشته باشید که به یه جای قفل باشه، درون این سازه شما را به یه جایی ببنده که نتونه سقوط کنید درون این مکانهای بسیار بسیار خطرناک. و همچنین دقت کنید که بعضیاش هم سقفاشون به شدت رطوبت خورده است که به راحتی تخریب میشه روی سر افرادی که در پایین کار میکنن. پس این مبحث بازم برمیگرده، میریم رو مبحث این مبحث یک بود، این دو و اینم مبحث 3 مونه. مبحث 3 چیه؟ مبحث 3 دوستان عزیز، مبحث 3 خدمت دوستان هستن جاسازهای درون دیواره ها هستش. احتمالاً درون هر دیواره یه جاسازی مثل تاقچه‌ای چیزی درون این دیواره ها هستش که شما باید با دقت و حوصله بتونید این دیواره را بزنید. ممکنه این جاساز در کف اتاق باشه، در 1 متر 2 متری اتاق باشه یا در سقف اتاق باشه. شما وقتی نقطه زدید و دازینگتون قفل کرد لب دیوار و عمقی به شما نداد، دیگه شما میدونید که درون این دیوار هستش تا بالای سر، که این دیوارها هم زیاد ارتفاعی ندارن و راحت میتونید
کارشون رو انجام بدید. مسئله سوم سازه هایی هستند دوستان عزیز، خدمت دوستان عرض کنم که این سازه ها میان در خود سقف. ببین شما فرض کن این سقف خود چیز محیط بیرونی، میان در خود سقف جایگذاری میکنه که در خود سقف اتاق، چاه، تونل و راهرو و دیواره ها و تاقچه ها. پس سقف اتاق هم که در سقف اتاق شما راحت‌تر میتونید بزنید، چون در یک جا که روی سقف بزنید آسان ترین پیدا کردن اینه که جنسی درون سقف اتاق باشه. شما از بالا که بزنید چون عمقی هم نداره راحت به اینا میرسید که، ولی دقت میخواد و حوصله بسیار زیاد و آرامش. دوستان عزیز مبحث بعدی مبحث بسیار مهمی هستش در پله ورودی اتاق. ببین اگر ما این اتاق فرض کنیم این پله ورودی باشه، در زمان باستان میمدن به خاطر اینکه دزدا یا رازنا یا هر که سریع هجوم می‌آوردن داخل اتاق، میمدن از پله ورودی استفاده میکردن و پله ها را اشیا درون پله ها میگذاشتن. شما باید این پله برای شما خیلی مهم باشه. این پله هایی هستن که به شدت شما باید حواستون باشه در پله ورودی خود سازه ممکن هست اشیایی درون خود پله باشه که میتونید راحت کار انجام بدید. برعکس این سازه یه سازه دیگه داریم که پله ها را به صورت مخفی میزدن. ساسونای باستان پله ها را از درون میزدن رو به پایین و پرشون میکردن، یعنی خاک میریختن رویشون تا کف که اصلا پیدا نباشن. یعنی یه پله ورودی داریم، مثلا پله هایی هم از داخل، پله ورودی، پله های داخلی، اینا رو ما همه با چشمای خودمون درون این همه کاوش هایی که کردیم با وفور دیدیم. دوستان عزیز تک به تک این شرایط شما باید با دقت و با حوصله و خیلی آروم پیش برید تا با نتیجه قطعی به اشیاء برسید. سازه های باستانی زیر، مثلا گفتم شهری مثل رام هرمز خوزستان خودش روی یک شهر کامل بنا نهاده شده که کل این سازهایی که اینجا شما میبینید اینا رو در رام هرمز میتونید با چشم خودتون ببینید. کلیه اینایی که اینجا آمده در شهر رام هرمز خوزستان هستش. دوستان عزیزم خیلی حواستون باید باشه، با دقت باید پیش برین، با حوصله باید پیش برین و خیلی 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 آروم، چون به اینا میگن نقطه. اینا نقطه سامی محیط باستان یه نقطه باستانی هستش در کمترین زمان، ولی خطرات خاص خودشو داره چون ریزشی هستن، رطوبت دارن و به شدت تحت فشار رطوبت چیز شدن. دوستان با ما باشید. عزیزانم پیرو ادامه مبحثمون، دو تا از دوستان کانال لطف کردن یه مبلغایی ریختن به حساب. یکی از دوستان 26 آبان و یکی از دوستان 22 آبان یه مبلغایی ریختن. از این دو عزیز خواهش میکنید هم تو گروه اطلاع رسانی کنید هم رسانی کنید. ببینید این دو تا دوست عزیز اطلاعات آدرس و تلفنی چیزی ازشون نداریم. تاریخ واریزیشون 26 و 28 بوده. این دو عزیز بیان ساعت و مبلغ رو برای ما SMS کنن که ما در خدمتشون باشیم، یا مبلغ رو برگردون یا کاری دارن انجام بدیم خدمتشون. پس دوستان یادتون نره دو تا دوست عزیز 26/8 و 22/8 مبالغی واریز کردن. این دو عزیز بیان ساعت و تاریخ واریزی رو به ما اعلام کنن
و مبلغ واریزی و ساعتشه که ما در خدمتشون باشیم. خب دوستان میریم رو مبحث اصلی خودمون. دوستان عزیز، یه مبحث دیگه داریم. اتاقایی هستن، اتاقکای که در زیر پی کار، زیر پی ساختمان، دوستانی هستن که باید زیر پی ساختمون ها را با دقت، این زیر پی ها را حواسشون باشه، چون در زیر پی میمدن یه گوشه از زیر پی رو خالی میکردن و در زیر پی جنسشون رو جاگذاری میکردن، حالا یا در گوشه یا در جنوب یا در شمال. اینایی که داریم خدمتتون عرض میکنیم تمام اینها بر اساس آزمون خطا به دست اومده خدمت دوستان عرض کنن که بسیار بسیار مباحث مهمی هستن در حوزه ساختمان‌های قدیمی، چه ساختمان‌هایی که سازه‌هایی ازشون پابرجاست و ما می‌بینیم و چه سازه‌هایی که اصلا وجود ندارن و در زیر لایه‌ها خاک دفن شدن و در عمق قرار دادن. اشاره هم کردم در شهر رامهرمز تمام این اشکالی که در این تابلو آورده شده شما با دقت میتونید ببینید. بعد یه مبحث دیگه هم که هست، مبحثی از اتاقک‌های درهم. این اتاقک درهم، اینجا در این نوع اتاقک ها هر گوشه ای که به ذهنتون برسه احتمال وجود اشیا هست. مرکز کار، گوشه کار، وسط کار، یعنی هر نقطه ای که شما بگید برای اینا فرق نداره. دیواره کار، زیر پی، توی سقف، هر جایی که شما فکرشو کنید این تمدن‌های باستانی اقدام به دفن اشیایی در کلیه مناطقی کردن، جاهای بسیار که اصلا با عقل بشر امروزی جور در نمیاد که چطوری جنس رو در سقف قایم کردن یا چطوری اومدن یه چاهی درون اتاق زدن. اصلا همین فلسفه یه چاه درون اتاق وحشت برانگیزه. نگاه که میکنیم کرک پشم آدم میریزه که با چه دقتی تونستن این چاه رو در این اتاقک در بیارن، حالا تا چه عمقی. یا همین تونل‌های بسیار بسیار وحشتناک که اصلا با چه سازهایی اینا رو چیز کردن. بعضی از این تونل‌ها اکثرا با اتاقک‌های هلالی شکلی سقفشون رو درست کردن که وزن زیادی رو نگه دارن. اینا یک کم بهترن تا اتاقکایی که روش رو سطح اینا ریزششون بیشتره. یا مثلا همین تاقچه هایی که اینجا هست، تاقچه ها، این نوع تاقچه ها میتونن این تاقچه ها در هر شرایطی باشن، در هر شرایط. یعنی تاقچه میشه تو گوشه هم باشه، حتی تاقچه هایی در گوشه ها هم احتمالش هست که در گوشه باشه. اینا هست که در دل خود دیواره فرش شدن. دوستان عزیز، چاه ها بسیار مهمه که چاه ها را شما وقتی خود اتاق اسکن کردی کلن مثل این چند جای 6-7 نمونه که اینجا از خود این اتاق چک کردی، بعد میری سراغ خود عمق این چاه را دیگه از بالا شروع میکنی به پایین زدن که ببینی عمقش چطوریه و اشیا در چه عمقی درون این چاه قرار دارن. خیلی باید دقت کنید و علل خصوص پیچیدگی اینا بیشتره، این تونل ها و راهروها، که اینم دازینگ نزدیکترین راه را به شما میده. دازینگ جایی که شی باشه، مثلا اگر دازینگ در این نقطه جنسی باشه دقیقا روی خود نقطه ضربه در میزنه، کار به راهرو نداره، مگر اینکه راهرو را شما بیاد بدون خوراک بگیرید و بیای جلو که بفهمید سازه چطور. وگرنه اگر به صورت آماتور بخواید بزنید و مسائل ایمنی رعایت نکنید،
دازینگ اینجا به شما نقطه میده، نمیدونی که زیر پات خالیه. همینجا که داری میزنی یهو با ادوات حفاری افتادی رفتی چند متر پایینتر تو دل یک حفره یا دل یک تونل. پس کمربند ایمنی که شما را برای چاها و تونل های زیرزمینی به یه جایی متصل کنه و هم آزادی عمل داشته باشه و همین که بتونه وزن شما رو در اون ارتفاعی که حالا 1 متر 2 متر بخوایم پرت بشین 4 متر شما رو نگه داره. حتما از تناب ایمنی استفاده کنید که درگیر چنین تله هایی در ساختمون های باستانی نشید. من تمام این چیزهایی که اینجا خدمتتون عرض کردم یک به یک با چشم خودم دیدم که با چه مشقت و با چه سختی هایی اقدام به این کارا کردن. ساختمون هم اکثرا با بافت های سخت اونجا درست شدن که دووم آوردن، اکثرا ساروژ و ملات های بسیار بسیار قدرتمندی توشون به کار بردن. دوستان عزیز پس شد 1 2 3 اینم 4 5 6 7 و 8. این 8 مورد، حالا شاید بیشتر هم باشه، این 8 مورد رو در مناطق ساختمان‌های بسیار بسیار قدیمی مد نظرتون قرار بدید و تحت هیچ شرایطی بدون امکانات و بدون لوازم به اینجاها نرید، حتی لوازم اولیه ببرید. خیلی ممکنه اینجاها بالاخره اتفاقاتی بیفته، دیوارا سسته، رطوبت داره، سقف همینطور، هر اتفاقی بگی در چنین مناطقی احتمال رخ دادنش هست و گلشون هم بسیار نرمه که دقت میطلبه و تیزی هوش. فقط احتیاط، احتیاط کلمه مهمیه در چنین مواقعی، احتیاط بسیار مهمه. دنجر، این محیط‌ها خطرناک هستن و باید به شدت حواسمون باشه که اینجا دچار سانحه خدای نکرده نشیم. دوستان عزیزم شما یک کاری هم که باید بعدش انجام بدید منهای این اتاقک ها، محیط بیرونی کل این سازا رو در نظر بگیرید. محیط بیرونی هم بزنید. یعنی چه محیط بیرونی؟ یعنی حیاتش، پاگرد این خونه، جایی که این خونه واقع شده، این محیط هم حتما مورد کاوش قرار بدید که چیزی از قلم نیفته و شما به راحتی هرچه تمامتر بتونید با قدرت به دل این هدف ها بزنید و هر آن چیزی هم که درونش هست کشف کنید. بعضی موقع هم میمدن دوستان عزیز در کف خود اتاق، ببین این اتاق، در کف اتاق در عمقی که اصلا شاید باورپذیر نباشه، در عمق خیلی کم اقدام به پنهون کردن میکردن، شاید در عمق 20 سانتی 30 سانتی 40 سانتی. دوستان پس با مواجهه با این سازهای باستانی قدیم، ساختمان‌ها و کاروانسراها، خواهش میکنم چه ساختمان‌ها و کاروانسراها، ساختمان کاروانسرا در مواجهه با ساختمان‌ها و کاروانسراها کلاً این 9 مورد رو رعایت کنید. 9 مورد و به هیچ گونه مشکلی هم بر نمیخورید. فقط احتیاط میخواد، حوصله میخواد و اینکه بدونید چیکار باید بکنید. دوستان عزیزم همین یک تمرکز عالی، یک دقت و چنین مکانی عجله اصلا نمیطلبه، بدون عجله و با حوصله بسیار بسیار خوب شروع به کار در چنین جاهایی بکنید. دوستان عزیزم خدمت شما که عرض کنم همیشه و همیشه اکثر این اتاقها، یعنی در 90% این اتاقها باید ما
احتیاط رو رعایت کنیم و 100% هم نه 90% اشیاء داره، چون محلی بوده که غیر قابل دسترس و غیر قابل مثلا پیش بینی. حالا یه تپه باستانی، یک مقبره باستانی، یک تومولوس، یک هر چی شما اسمشو ببرید قابل حدس زدن هست. شما یه تومولوس میبینید ذهنتون میره طرف تومولوس، ولی اینی که چنین سازهای درون خونه هستن، اینا هیچ گونه آشنایی طرف نداره، با یک چیز سربسته مواجه میشه. شما روی قبرستون لوکیشن بهتون میده، میری روی تپه تومولوس، شاید شرق، جنوب، شمال بده، توی غار یا هر جای دیگه، ولی بحث اینا بحث بسیار پیچیده است، چون هر جای مکان این نوع ساختمان ها احتمال بارگذاری بوده. پس در نتیجه میطلبه که خیلی حرفه‌ای عمل کنی، حواست جمع باشه و نقطه به نقطه پیش بری، آرام آرام، گام به گام پیش بری، یک به یک این فرمولا را خدمت شما عرض کنم طی کنید. کنجهای خود خونه هم یادتون نره، بعضی موقع در کنجهای خانه، کنج خونه هم یادم رفت که اینجا آوردم، در کنج خونه در زاویه‌های کنج و پله ها هم که کامل توضیح دادم. دوستان فقط خواهشی که ازتون دارم، چنین جاهایی حتما لوازم احتیاطی باتون باشه. بتادین واسه زخمی چیزی، چون محیطای آلودن، محیطای رطوبت داره، الکل، بتادین، تناب محکم، کلاه، چراغ و حتی المقدور از این همین دیوکسیدایی که آتیش خاموش میکنن برای مواجهه تو این تونل های ماری چیزی باشه بهش بزنی که اونجا دیگه اصلا در جا خشک میشه و بیهوش میشه به نوعی. فقط خواهشی که ازتون دارم نکات رو رعایت کنید. در هر جایی رفتین فرمول همونجا رو رعایت کنید. شما رفتی تو دل خونه اینجا زدی، شما اینجا رفتی دستگاه زدی و دقیقاً اینجا دازیم به شما نقطه داد. خب شما که نمیدونی چه زیر پاته، صاف میای وای میسی که این جنس از زود درد داری. اول باید کمربند ایمنی تو ببندی، خودتو به یه جایی مهار کنی، بعد کار کن. اگه یه بار شکست نگرت داره عزیز من. این شوخی نیست که شما بیاین اینجا شروع به کار کنید بدون هیچ گونه امنیتی، بدون هیچ گونه. اینا دوستان نکاتی هستن که جون هزاران آدم ها یه جونی ها نجات میده. شوخی بردار نیست، با جون آدم داریم صحبت میکنیم. باید تمام این نکات در یک جا در آماده و مهیا بشه تا شما بتونید بهترین بهره برداری را از ساختمان های قدیمی و کاروانسراها داشته باشید. بعضم یه چیزی هم که خیلی عجیبه، بعضیاش عمق بسیار زیادی دارن. میبینی عمق این سازه در 8 متریه، در 9 متریه، در 5 متری. حالا بستگی به این دشت داره و بالاخره نشست خاک و آب، چیزی که خاک آورده روی منطقه پوشونده. من اتاق دیدم همینطور، من یک اتاق با همین رارو اینطوری دیدم در عمق حداقل در عمق 6-7 متری. دوستان شوخی نیست، فقط خواهش میکنم احتیاطا در مواجهه با اینا رعایت کنید و سقف رو بدونید چطور کار کنید، چون اینا ریزشی هست. خودتا نگهدار. حالا پله نه، پله شاید دردسری نداشته باشه، پله کنجا هم نه، بالاخره هوا پاتو داری. کف اتاق هم خیلی احتیاط کن، ولی بخصوص شاه و این تونلا که از بالا ریزش داره و مستقیم درونشون آدم میفته، چون دیدم مستقیم آدم میفته درون اینا. خیلی آدم باید مواظب باشه و به صورت خیلی هم سریع اگه یه جایی از این تونلا سوراخ شد سریع وارد نشید، چون هزار خطر اونجا هست. بالاخره احتمال خفگی، احتمال مار، بالاخره چیزای مناطق گرمسیری، عقرب در این جاها هستش. پس با دقت برید، دستکش و امنیت و ایمنی بسیار بالا و یکی از این فرمولا را رد. بردن تناب، معاف تناب کوهنوردی محکم، کمربند محکم،
انواع بتادین، الکل، ماسک، چون محیط رطوبت و احتمال هر نوع چیزی هست اونجا. خیلی با حواستون باشه. خلاصه کلاه، خیلی حواستون جمع باشه، ولی دستکش حتما در چنین مواقعی بپوشید و کارتونم انجام بدید. دوستان، راه های ارتباطی هممون و علی خود بنده هستم، خدمتتون هستم. مگر در حین فیلم برداری یا موقعی که کار داریم شرمنده دوستان باشیم نتونیم جواب بدیم. در بقیه روزها و ساعتها از ساعت 9:30 صبح لغاید 11:30 12 شب تمام سوالات دوستان رو پاسخ میدیم و هر سوالی در رابطه از 0 تا 100 دارن در حیطه دازینگ بهشون میگیم و به زودی لایوهای جدید هم میذاریم که دوستان پرسش پاسخ ما در خدمتتون باشیم. دوستان، فقط خواهشی که ازتون دارم، احتیاط کنید در مواجهه با چنین مکانهایی و فوری خودتون در یک عمل انجام شده قرار ندید. بله، اصلا بار داره به شما داد، قدرت دستگاه هم شدید بود، گفتش هست اینجا، به شدت هم زده و شما هم امیدوار کرده، ولی بی احتیاطی که جون در خطر بندازه به چه دردی میخوره؟ شما اول جونتون مهمه، احتیاطتون مهمه، بعد کاراتون. پس شما در مواجهه با سازه هایی که مثل کاروانسرا یا ساختمان های قدیمی چه در رو هستن و چه در زیر و خروارها خاک روشون نشسته، با این چیزا مواجه هستید که باید این نمونه لوکیشن کاری مواجه میشید که باید بسیار دقت کنید و خیلی خیلی با حوصله اقدام به کار بکنید. دوستان عزیز، خیلی خوشحالیم در خدمتتون بودیم در این پارت و هر سوالی هم داشتین ما کلیه پاسخامون رو تو تلگرام سعی میکنیم هر شب بدیم، ولی خب بعضی موقع سرمون شلوغه، یه شرمنده دوستانیم. اگه 1 ساعت 2 ساعت یا یه روز عقب میفته شما نگران نباشید، ما 100% جواب تلگرام ها رو میدیم و همچنین جواب سوالات یوتیوب هم میدیم. از سابسکرایباتون ممنونیم، از حمایتاتون ممنونیم و بسیار خوشحالم که چنین افراد متمدنی توی این کانال هستن که چقدر حرفه‌ای دنبال میکنن و چقدر دوستدار علوم ناشناخته دازینگ هستن و به دنیای ناشناخته دازینگ با ما قدم گذاشتن و گام به گام دارن پیش میرن و موفقیت هم برای تمام دوستان نزدیک هستش. دوستان عزیز، ارادت داریم خدمتتون، مانا و پایدار باشید تا پارت بعد و ارادت هم داریم. بازم هر سوالی داشتید، هر حرفی داشتید با ما در میون بذارید، هر پیشنهادی داشتید به دست، بالاخره شاید یه پیشنهادی اصلا یه کاری تغییر بده، ولی این که ما در اختیارتون میذاریم اینها بر اساس تجربیات خود دازور علی بنده است که در خدمتتون میذارم و قدرت تمام سیستم دازینگ ما سعی کنید از متریال بسیار عالی استفاده کنید که نمونید و بتونید در کمترین زمان ممکن به بهترین نتیجه دلخواه دست پیدا کنید. دوستان از مانا و پایدار باشید، دازور خدمتتون هست. در ادامه پارت های بازم ویژه تا به اوجش برسیم که اصلا شاید باور کردنی هم نباشه. دوستان، مانا و پایدار تا پارت بعد.